اگه بک تستات سودن اما تو بازار واقعی ضرر میکنی، مشکل از استراتژیت نیست، مشکل از نوع بک تست گرفتنته. تو این ویدیو قرار بهت نشون بدم که چطور با سی تریدر بک تست بگیری جوری که به بازار واقعی خیلی نزدیک باشه، نه یه توهم خوشگل. سلام، من میلاد هستم و اینجا کانال لایف ترید هاب هست. اینجا قرار درباره ترید واقعی، تصمیمات واقعی و اشتباهات واقعی صحبت بکنیم و به نکاتی اشاره بکنیم که روند رشدمون رو تو این مسیر سرعت ببخشه. پس با من همراه باشید تا بریم ببینیم که چطور میشه بک تستی گرفت که شبیه واقعیت باشه و اون چالش‌های ذهنی لحظه معاملات رو برامون شبیه سازی بکنه. خب خدمتتون عرض شود که من توی ویدیوی قبلی که راجع به آموزش سی تریدر بود دو سه تا نکته مونده بود که میخواستم بگم. حالا لینکشو میذارم این بالا ببینید شما اون ویدیو رو اگر ندیدید. یه دو سه تا نکته جا مونده بود که خدمتتون عرض شود که من الان براتون توضیح میدم. یکی این که چند تا گزینه هستش اینجا وقتی که شما معامله میگیرید که من باید کامل بهتون توضیح بدم. بذارید اول برم روی یه نماد دیگه که اینجا خالی باشه چون اینو نیاز دارم بعداً برای توضیح دادن. ببینید یه چند تا گزینه هست که خدمتتون عرض بکنم. یکی این که راجع به حد ضرر و حد سودهای پیشرفته که چجوری اینو بتونین توی سی تریدر تنظیم بکنین. خب سی تریدر قابلیتی داره که شما وقتی معامله ست میکنین میتونین حد سودهای چندگانه براش تعریف بکنید که دیگه اگر مثلا یه موقع شما پای چارت نبودین دیگه این خودش براتون اون توی اون فواصلی که براش تعیین کردین معاملاتون رو ببنده و همینطور مثلا استاپتون رو تریلر کنید که مثلا بیاد توی مثلا ریسک فری بشه یا اینکه توی سود بسته بشه اون استاپتون، که این رو من الان براتون نشون میدم که چه جوری هستش. خب من اینجا مثلا تحلیل کردم که میخوام خدمت شما عرض شود که معامله بای بگیرم. من اینجا معامله بای میگیرم. خب معامله بای من فعال شد. ببینید وقتی روی این معامله که میان اینجا خدمتتون عرض شود حجمتون رو نشون میده، پیپ حرکتی رو نشون میده و همینطور مبلغی که شما توی سود یا ضرر هستین. یه چند تا گزینه اینجا داره. خب توی حضورتون عرض شود که اینجا هم که معاملاتون رو نشون میده هستش. اینجا خدمتتون عرض شود که اولین گزینه‌ای که اینجا داره یه علامت سپره. میبینید این علامت سپره رو که وقتی من بزنم اینجا میتونم حضورتون عرض شود که تک پروفیت پیشرفته یعنی گزینه‌های چندگانه رو فعال بکنم. خب این به چه صورته؟ ببینید مثلا من اینجا الان بای زدم، حضورتون عرض شود که استاپمو مثلا گذاشتم زیر این کف، مثلا تیپی من گذاشتم این بالا. خب ببینید من اینجا میتونم تعریف بکنم که مثلا اولین تیپی من میخوام مثلا خدمت شما عرض شود که اینجا بذاریم ببینم چند پیپ حرکت میکنه اینجا. خب 53 پیپ. خب مثلا اینجا من بهش میگم که اولین معامله من توی مثلا 25 پیپ بسته بشه. حالا چقدرش بسته بشه؟ من 3 لات داشتم دیگه. از 3 لات من مثلا میگم 1 لاتش بسته بشه. مثلا یک لاتش این بسته بشه. میدم توی مثلا خدمت شما عرض شود که تارگت بعدیم میگم که مثلا با حرکت کردن 45 پیپ 45 پیپ مثلا خدمت شما عرض شود که 1 لات دیگه هم بسته بشه و اینو فعالش میخوام بکنم که تا قبل از اینکه برسه به تارگت اصلی من 2 تا تیپی دیگه گذاشتم، یعنی تو این مسیر واسه من هی سیو سود بشه. خب حالا این ور برای چیه؟ این ور ماره استاپ لاسه که شما چیکار میکنید وقتی که اینو فعالش میکنید؟ اینجا بهش میگید که اول این پایینیه رو مشخص میکنید. میگی که مثلا میگه که وقتی که شما معاملتون توی سود حرکت کرد چقدر تو سود بود من اینو ریسک فری بکنم. خب من میگم که این وقتی که اومد تارگت اول من 25 پیپ بود دیگه، من میگم تارگت اول اون زد دیگه تو ریسک فری بکن. میزنم توی همون 250 پیپت.
خدمت شما عرض شود که این بالایی هم میگه که خب الان من برات ریسک فری میکنم، چقدر توی سود برات ریسک فری بکنم؟ من میگم مثلا تو بیاد تا مثلا 5 پیپ توی سود برای من ریسک فری کن. اینو فعالش میکنم. ببینید قشنگ تیپی اولمو گذاشت روی 25 پیپ، تیپی دوممو گذاشت روی 45 پیپ. یه امتحانم بکنیم. این همون 25، اینم همون 45 پیپ. اونم که تارگت اصلی خودمه. حالا این وقتی که قیمت برسه به تیپی اول من، این استاپ لاس من میاد ریسک فری میشه با 5 پیپ بالاتر. یعنی استاپ من میاد حدوداً میاد اینجاها برای من ریسک فری میشه. این از این گزینه. خب گزینه بعدی که هست این گزینه های این یکیه. ببینید مثلا شما یه معامله زدین، الان مثلا من این معامله رو زدم، بای زدم، ولی معامله داره میره پایین. شک میکنم که معامله‌ام درست بوده یا نه. چیکار میکنم؟ میام اینو میزنم، این دقیقاً برمی‌داره توی همین نقطه‌ای که هست این ضرر رو حساب میکنه ها. این ضرری که اینجا من کردم رو حساب میکنه، بعد معامله معکوس میگیره، از همینجا یه سل میگیره برای من با همون حجمی که داشتم، با همون سلات. پس این شد یه معامله ریورس که اگه روش هم برم اینجا این پایین، ببینید نوشته ریورس پوزیشن، جلوش هم نوشته که سلات سل میشه اگر بزنیش. خب حالا این یکی گزینه چیه که اینجا هم هستش؟ این یکی گزینه دوبل پوزیشن میشه. یعنی ببینید من الان اینجا بای گرفتم دیگه، احساس میکنم که خب حجممو باید اضافه کنم یه مقدار بهش. از همینجا که من خدمت شما عرض شود این دکمه رو بزنم، به اندازه 3 لات دیگه به معامله من اضافه میکنه، یعنی دوبل میکنه معامله منو. شما از هر جایی که بزنید این معامله، یعنی هر جایی که قیمت باشه اون معامله‌ای که دارید رو دوبلش میکنه. 1 لات باشه 2 لاتش میکنه، 3 لات باشه 6 لاتش میکنه. حالا به همین شکلی که هست. یکی از مسائل مهمی که بابت این چنگانه کردن تک پروفیت و حد سود و حد ضرر و اینا هستش، خیلی مهمه و من الان مثالش هم براتون نشون میدم. اینه که وقتی که شما اینو فعالش میکنید باید سیستم شما روشن باشه، اینترنت شما متصل باشه و اصلا مثلا حتی توی کامپیوترتون توی اسلیپ هم نباید بره. حضورتون عرض شود که بذارین الان اینجا باید بهتون نشون بدم دیگه. الان اینا رو که متوجه شدین، من اینجا این معامله زدم، بذارید عکسش هم بیارم که من این معامله رو نشونتون بدم که چجوری بود. ببینید این معامله رو که من زدم، من اینجا وارد معامله شدم. این حالت دیل مپش هم گذاشتم که ببینید قشنگ. من اینجا وارد معامله شدم دیگه، معامله بازی کرد، من ول کردم خدمت شما عرض شود معاملاتمو ول کردم، رفتم حال کارامو انجام دادم و اینا. ببینید تو اون فاصله‌ای که من رفتم تو سیستم من رفت تو حالت اسلیپ. وقتی رفت رو حالت اسلیپ، صفحش که خاموش شد، این معامله اومد توی سود. من اینجا که الان می‌بینید این خطی که اینجا هست اولین تک پروفیت من بود، اولین تیپی من بود. این با این که اینجا ریزش کرد، اینجا یعنی باید اولین تیپی من میخورد چون ریخته دیگه قشنگ، اینجا باید تیپی دوم من میخورد و تا نزدیکی تیپی 3 من اومده بود. ولی چون سیستم تو حالت اسلیپ بوده این عمل نکرده و وقتی من روشن کردم قیمت اینجا بود که من تا روشن کردم این تیپی اول من فعال شد، بسته شد و ریسک فری شد معامله و خدمتتون عرض شود که قیمت همینجوری داشت ادامه میداد. یعنی تیپی 2 منو نبست به خاطر اینکه کامپیوترم رو حالت اسلیپ بود و اینکه این معامله من اینجوری شد که الان بذارید بهتون نشون بدم. ببینید من ریسک فری کرده بودم دیگه، این از همینجا که برگشت دیگه نتونست بیاد تیپی 2 منو ببینه و تیپی 3 هم که اون پایین بود دیگه، برگشت ریسک فری منو زد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اسلی وگرنه در صورتی که در واقع باید می اومد تیپی منو اول اینجا میداد، تیپی 1 و تیپی 2 ما میداد اینجا
نزدیک TP3 من بود و اینجوری معامله ممکنه که حتی بره که به ضررم بخوره اگر شما تازه مثلا ریسک فریش هم فعال نکرده باشین. پس خیلی دقت بکنید که وقتی این گزینه رو فعال میکنید، گزینه TP چنگانه رو فعال میکنید، حتما در جریان باشید که سیستمتون، کامپیوترتون حتی به حالت استنبای هم نره، تو حالت خواب نره که این کاری که بایش گفتین رو براتون انجام نمیده. این حالا یه ضعفیه که در حال حاضر داره دیگه. خیلی خوب، من دیگه حالا صحبت کوتاه میکنم، میرم سراغ اصل کارمون، یعنی بک تست گرفتن. خب ببینید خیلی بک تست گرفتن توی سیتریدر جذابه به خاطر اینکه خیلی شبیه واقعیته. ببینید من اگر این دکمه رو که بزنم، اینجا یه خطی برای من ظاهر میشه، میبینید که بهم میگه از کجا میخوایی که بک تست رو شروع بکنی. من هر جا کلیک بکنم فرق نمیکنه، چون اصلش این لیست میاد. من از توی این لیست میتونم تعیین بکنم که تاریخی که میخوام رو. ببینید حتی اینجا بهتون میگه که شما چقدر میخوایی که بالانس داشته باشی توی اون بک تستت. حالا من همین 5000 تا میذارم باشه و تاریخی که میخوام بک تست شروع بشه رو میذارم. ببینید اون بروکری که شما توش ثبت نام کردید هر چقدر قدمت داشته باشه و سیتریدر رو هر چقدر قدیمی داشته باشه، خب اون دیتای قدیمیش رو داره. ولی اگر یه بروکری باشه که خدمتتون عرض شود که تازه مثلا سیتریدر رو نصب کرده باشه توی پلتفرمایی که داره و وصل شده باشه به سیتریدر، اون دیتاش میتونه کوتاه باشه. یعنی شما مثلا 1 سال پیش بخوای بگیری نداشته باشه که دیتاشو پر بکنه بهتون بده. پس دقت بکنید که اگر خواستید حالا بک تست قدیمی رو بگیرید، توی بروکری ثبت نام بکنید که قدمتش بالا باشه و حضورتون عرض شود که بتونه اون دیتایی که مد نظرتون رو بهتون بده. خب من اینجا به خاطر اینکه خیلی طول میکشه این دیتا رو بخواد دانلود بکنه، من یه بک تست رو مثلا کوتاه میذارم، مثلا تاریخش رو کوتاه میذارم که زود بهمون بده. مثلا میذارم برای ماه پیش، مثلا روز 20، الان رو نماد طلا هستیم مثلا. این هم که ببینید اینجا یه گزینه داره که میگه که میخوای تیک به تیک، مثلا اون لحظه‌ای که داری بک تست میگیری تیک به تیک مثل قیمت حرکت بکنه، یا اینکه توی کندل، یعنی هر یه دونه کندلش کندل تایم فریم 1 دقیقه باشه، کندل 1 دقیقه درست بکنه بهت نشون بده، یا تیک باشه. خب من تیکو چون خیلی طبیعی‌تر و مناسب تر هست تیکو انتخاب میکنم. البته کسایی که تایم فریم بالا میخوان بک تست بگیرن میتونن که اون کندل به کندل 1 دقیقه رو انتخاب بکنن. اینم سرعت حرکت کندلاست که حالا اینو میشه تغییر داد، حالا اونجا میشه تغییر داد توی چیز اصلیش، پنجره اصلیش. من این استارت رو میزنم، این دیگه الان داره لود میکنه دیگه، اون دیتایی که ما مد نظرمونه رو برای 1 ماه پیشو داره لود میکنه. من این حالا پاوز میکنم خدمتتون عرض شود که ویدیو رو تا این لود بکنه، بعد میرسم خدمتتون. خب عرضم به خدمتتون که این دیتا رو دانلود کرد برنامه و وقتی که شما گزینه اون ریپلای رو که میزنید همچین پنجره‌ای باز میشه. وقت بعد از اینکه اون دیتا ها رو دانلود میکنه یه پنجره مجزا براتون باز میکنه و میبینید که داره حرکت میکنه. البته سرعتش روی 50x و بالاه. من اینو استاپ میزنم فعلا و اینو کامل بازش میکنم. ببینید اینجا تو این پنجره شما همه کار میتونید بکنید دیگه. این پایین که بالانستونه و این خدمتتون عرض شود که لایو بازار میتونید که هر کاری خواستید بکنید. این بالا تایمشه، اینجا سرعتش میتونید کم و زیاد بکنید که اگه مثلا روی 1 بذارید میشه فکر میکنم همون سرعت واقعی بازار دیگه، همون چیزی که هست. بذارید تایمش هم ببینید، اینجا توی ثانیه‌اش میتونید بفهمین. آره این دقیقاً تایم طبیعیه، یعنی سرعت طبیعی بازاره. اینجا ببینید استاپ که بکنید کلا این استاپ میشه و اصلا دیگه غیر فعال میشه. اینجا میتونید پازش بکنید، با این گزینه میتونید دونه دونه کندلا رو ببرید. میبینین من دونه دونه هم میتونم کندلا رو ببرم. خدمتتون عرض شود که خیلی جالبه که شما وقتی که مثلا اینو من پلی میکنم، این داره همینجوری حرکتش رو میکنه این حالت واقعی بازار. میتونم تایم فریم رو هم عوض بکنم. این یک نعمت واقعا که شما وقتی دارید بک تست میگیرید و
شما وقتی عادت دارید که به مولتی تایم فریم کار کردن، بتونید که اون بک تستتون هم مولتی تایم فریم انجام بدید و قشنگ شبیه سازی بشه مثل لایو بازار که دارید کار میکنید. من الان اینجا مثلا میذارم رو تایم فریم مثلا روزانه ببینم که چجوریه. خب مثلا روزانه‌مو میام تحلیل میکنم، میام توی 4 ساعتم مثلا 4 ساعتمو تحلیل میکنم، خیلی قشنگ عین لایو بازار. ببینید قیمت همونجوری مثل لحظه لایو بازار داره حرکت میکنه. حالا میتونید یه مقدار سرعتش هم ببرید بالاتر که حالا یه مقدار سریعتر هم باشه که بتونید کارتون رو زودتر پیش ببرید. ولی اگر بخواید که از لحاظ ذهنی آمادگی داشته باشید، استراتژیتون رو قشنگ مثل لایو بازار تست بکنید، خب خیلی خوبه که سرعتش رو بذارید رو همون حالت عادی. ولی خب زمان بر میشه دیگه براتون. من میتونم مثلا 1 ساعتمو بیام چک بکنم، حضورتون عرض شود، بررسی هامو انجام بدم. ببینید خیلی قشنگ بازار داره کار میکنه. میتونم مثلا برم 15 دقیقه هم انجام بدم، تایمایی که خودم میرم همیشه کارامو انجام میدم. دیدین دیگه بالاخره تو لایو ترید ها من میذارم پلی لیستشو ببینید که من قبل از اینکه لایو تریدی بخوام بذارم تحلیلامو اول انجام میدم و بعد وارد بازار میشم و آخر سرم که میتونم برم تو تایم 5 دقیقه خودم بررسی هامو انجام بدم و میبینید که این تایم 5 دقیقه‌مه. البته حالا این تایم کاری من نیست، اینجا الان 5 صبح تایم خدمت شما عرض شود که آسیا هستش. اینجا میتونید بیاید سرعتشو ببرید بالا، از همین بغل هم میتونید ساعتشو ببینید که نزدیک شد به سشن شما. استاپ میکنید و تحلیلتون رو از اول شروع میکنید. من ساعت 4:30 البته رد شد دیگه سرعتش زیاد کرده بودم رد شده بود. مثلا اینجا الان سشن نیویورکه، من اینجا رو مثلا خدمتتون عرض شود که مشخص کردم به عنوان سقفم، اینجا رو به عنوان کفم مشخص کرده بودم. خب اومده سقف منو شکونده داره میره بالا، من میام یه بای میگیرم روش. ببینید خیلی قشنگ عین لایو بازار استاپمو مشخص میکنم، تیپیمو مشخص میکنم مثلا به عنوان مثال، و همون کارهایی که همیشه تو لایو انجام میدم رو انجام میدم. ابزارمو میذارم، ابزار ریسک به ریوارد، و منتظر میشم که ببینم که آیا تحلیلم درست بوده، معامله‌ام درست بوده یا نه. این یه بک تستیه که شما خیلی اصولی میتونید انجام بدید و همینطور که دارید بک تست میگیرید باید بنویسید، تحلیلتون رو بنویسید عین لایو بازار دیگه که قشنگ ببینید اون حالت ذهنی رو به شما میده. حالا من یه سرعتش زیاد کردم، اینو میتونید اصلا سرعتش رو کم بکنید بیارید روی همون 1 که قشنگ اون حالت لایو بازار رو بهتون بده و خیلی شیک کارتون رو انجام بدین. نوت برداریتون رو بکنید و اون کارهایی که باید انجام بدید ژورنالتون رو تکمیل کنید، ثبت بکنید که چی کار کردید، چی کار. خیلی قشنگ و شیک میتونید اینجا تمام بک تستتون رو انجام بدین به راحتی. برای همین میگم که سی تریدر یک پلتفرم فوق العاده عالیه که حتی از تریدینگ بیو هم به نظر من بهتره برای بک تست گیری، چون حالت ذهنی لایو بازار رو برای شما شبیه سازی میکنه و به راحتی شما میتونید حضورتون عرض شود که بک تستتون رو بگیرید، وقایعتون رو ثبت بکنید، میتونید عکس بگیرید، ثبت بکنید، اشتباهاتتون رو بنویسید و نقطه ورود و نقطه خروج و هر چیزی که لازم دارید رو به راحتی و با آرامش میتونید برای خودتون انجام بدید مثل لایو بازار. و اینجوری میتونید که اون باگ هاتون رو رفع بکنید، اشتباهاتتون رو رفع بکنید و تو اون تایمی که میخواید، دقیقاً همون تایمی که میخواید رو بک تست بگیرید و به صورت مولتی تایم فریم بک تست بگیرید و اینطوری میتونید هر استراتژی که دارید رو بهینه سازی بکنید. خب امیدوارم که براتون مفید بوده باشه این ویدیو و این نوع بک تست گیری یکی از اصولی ترین حالت بک تست گیریه که بتونید شما به صورت حالت لایو رو شبیه سازی بکنید و اون استراتژیتون رو جوری که هست واقعا تست بکنید. هم میتونید تایم
معاملاتیتون رو ست بکنید که حالا تایم لندن باشه، سشن نیویورک باشه، آسیا باشه، هر چی که باشه، شما اون دیتا رو دارید که بخواید هر روز اون بک تست رو بگیرید و استراتژیتون رو تست بکنید. خیلی ممنون که همراه من بودین. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه این ویدیو. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه و به دوستانتون که تریدر هستن و نیاز دارن به این محتوا این ویدیوها رو بفرستید تا اونام بتونن استفاده بکنن. تا یک ویدیوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.